به نام الله مهربان که جان هر یکی ما در دست اوست. وقتی الله خواست انسان را خلق کند، تمام فرشتگان وحشت زده شدند. همگی نزد الله رفتند و گفتند: یا رب، مگر ما در عبادت غافل مانده ایم؟ یا که ما تو را از صدق عبادت نمی کنیم؟ آیا تو را کم یاد می کنیم و کم تسبیح می گوییم؟ اما الله چی گفت؟ گفت: آنچه را که من می دانم شما نمی دانید. و درستی که چیزی را الله می داند ما نمی دانیم. اگر ما می دانستیم چگونه سخت است جان دادن. اگر ما عذاب قبر را می دیدیم، اگر ما قیامت الله را و یا دوزخش را می دیدیم، همه کار را ترک می کردیم و شب و روز نگفته در عبادت الله می شدیم و سر از سجده نمی برداشتیم و همه کار را برای خلاصی از آتش جهنم می کردیم. اما الله ما را با یکدیگر می آزماید، می بیند که کی برای آخرت خود کوشش می کند و الله را عبادت می کند و در جستجوی شریعت الله می شود. کم است انسان هایی که سخن الله را فهمیده و عبادت او می کوشند و به خاطر دین الله را نصرت دادن هجرت می کنند و می جنگند. مانند این برادر استاد ابو مهاجر. ابو مهاجر کی بود؟ جوانی نه به صورت زیبا، نه جسمی سالم داشت، پایش چلاق بود، اما علم صحیح داشت. به معیوبیش نگاه نکرده راه الله را پیشه گرفت و به جهاد رفت. خدمت در دین میکرد، می جنگید. همه اینها را نگاه نکرده با کودکان و بزرگان درس میگفت. میخواست از علم الله آگاه باشند. در میدان جهاد همه با دست می جنگید، هم با زبانش. از بس که الله ایمانان علمش را برای این بندهش ارزانی داشت، با فضل الله در والی خراسان قاضی تعیینش کردند. در مسئله های دینی خدمت میکرد. در دین الله از کسی هراس نداشت و نمی ترسید. هر کجا سخن الله و رسول را می گفت. ابو مهاجر می گفت: زمان شهید شوم، بعد از سر من این سخنهایی که می گویم شاید بر دری کسی برود و را از خوابش بیدار سازد. شاید این گفته ها ایمان کسی را هدایت کند و شاید کسی با این ثبتی ها ایمان در راه الله هجرت کند. برادر دعا می کرد. چندین سال بجنگید. وقتی به جنگ می رفت همراهیانش به شهادت می رسیدند. وقتی به خانه بر می گشت سر به نزد الله می گذاشت و مثل کودک می گریست و می گفت: این بار هم نصیبم نشد شهادت. آرزویش جام شهادت را چشیدن بود و در جستجوی شهادت بود. با فضل الله زمان شهادتش آمد. کفار نقشه می کشیدند که چگونه این شیر الله را زنده به دست آورند. روزها، هفته ها نظاره می کردند که ابو مهاجر را بگیرند زنده، چون که سخنان چون شمشیر این شیر الله بر سینه کفار می زد. از سخنانش هزارها نفران هجرت کردند. کفار نجس می دانست که کی را نیست کند. یک شب بود که این نجس ها به خانه‌اش حمله کردند. 10 نفر از کافرها و نیز چرخبال جنگی به خانه‌اش آمد. زمان سلاحش را گرفته و این نجس ها حمله کرد. از خانه‌اش خارج شد که همان زمان چرخبال تیری به سویش زد و از بین 2 تقسیم گشت. الله اکبر. دعایش نزد الله قبول گشت و به شهادت رسید. این شیر الله. خوشا به حال آن نفرانی که در راه الله کشته می شوند. جوانی معیوب به معیوبیش نگاه نکرده در حالی که عذر داشت در راه الله هجرت کرد. شما چی عذر دارید که هجرت نمی کنید؟ بیایید یک جا شویم، کفار را نیست کنیم. بیایید به سنگرها براییم. بیایید در راه الله بکوشیم و کشته شویم. ای کاش می دانستید که عزت در جهاد است. ای کاش می دانستید. دنیا اندکی هست و ما مهنت داریم در آن. خانه و کاشانه و مال و ملک داریم در آن. همه اینها آخرت ما را آباد نخواهد کرد. ترک دنیا کردم و
آخرتم را آباد دارم در آن. جلیبیب ترک دنیا کرد و راهی سنگر پیشه کرد. ترک خانه و در فکر دنیا دو را نکرد. ارزش ندارد چه فکرش را میکنم؟ جلیبیب جان خود را فدای دین الله میکند.